یه وقتایی همه از تاریکی صحبت میکنن. من نمیدونم قرار تاریک بمونم یا روشنی خودم رو پیدا کنم. واسه همین دارم میرم پیش خانم رمضانی با قصه کمکم کنه ببینم چطور میشه و چه کاری درسته. شما همراهم باش. سلام. سلام، چطوری؟ متشکرم. شما خوبین؟ لیوانو گرفتی جلو در؟ آره طبق معمولینا. خب چی شده؟ گفتم با خودم که همه راجع به تاریکی و بدی و سیاهی صحبت میکنن تو دور زمونه الان و منم گهگدار صحبت میکنم راجع به، ولی دلم نمیخواد. میخوام ببینم باید در مورد سیاهی صحبت بکنیم همیشه یا اینکه نه، من شخصا خودم واسه بهتر شدن اوضاع راجع به روشنی‌هایی که درون خودم، شرایط خوبی که وجود داره، در مورد اونها صحبت کنم. میشه کمکم کنی؟ خودت در حال حاضر خوب هست؟ هم خوبم هم بعضی وقتا حرفای منفی میاد تو سرم. خب ببین، برای اینکه حال بقیه بخواد خوب بشه حال خودت باید خوب باشه. من نظرم که امروز یه ذره به سمت بریم من برات داستان میگم. فقط یه حالت چالشی داره. حالا که داری فیلم می‌بینی، اونایی هم که دارن فیلم می‌بینن میتونن با کارت که من بیرون میارم داستان بزنم که این روزا بتونه حس خوب باشه. خب کارت انتخاب بکن. دیوانم بده به من. کارتا شما باید ببینی. گرفتی میبینم. خب یکیش اینه، یکی هم میخوام از پایین بذار کامل جلو نشون. باها داریم. یکی پس اینه، آره یکی هم یکی آدم اینه. داره فرار میکنه از دیوار. چه ترسیده. دیگه هر کی داستان خودشو باید بنویسه. هر کی داره این فیلم رو میبینه با این دوتا کارت داستان بنویسه تو کامنت ها. میتونه یک جمله باشه حتی، ولی به هم امید و عشق بده. من برم داستانش رو بنویسم. ممنون میشم، مرسی. بفرمایید. یکی بود یکی نبود. باتریکس دختر جادویی جنگل. مثل تمام اهالی اون منطقه که نیروی خارق‌العاده داشتن، اونم موجودی بود که انسان بود اما عجیب. یه فانوس بزرگ روی سرش داشت که بهش احساس قدرت و شجاعت میداد. فانوسی با نور روشن سفید. باتریکس شبا که صدای شغالا در میومد پا برهنه روی علف‌ها پا میذاشت و به سمت کلبه ممنوع زیر درخت انجیر میرفت. با اینکه روشنی داشت باز یه ترسی توی قلبش بود. بهش اجازه نمیداد وارد کلبه ممنوع بشه. اهالی جنگل میگفتن اونجا طلسم داره، هیچ نور و روشنی اونجا دووم نداره، هر کی بره اونجا نیروهای جادوییش از بین میره. طلسمی که زنجیر به پا میبند و وادارت میکنه در جا بزنی. وقتی که هیچ روشنی تو دنیا نمیده. باتریکس به فانوسش مطمئن بود اما بازم میترسید. اما یه شب همه چی عوض شد. تئودور سگش میونه راه بین علف‌ها گم شد. باتریکس دوید دنبالش، هر چی صداش کرد سگه جواب نداد، اما انگار راه حسابی آشنا. عرق از سر و روش میریخت و دستاش مشت شده بود. تازه همین باعث شد فانوس سرش برق بزنه و خاموش بشه. بو که کرد روی چوب اومد، روی آهن زنگ زد. وقتی دیوار رو لمس کرد، وقتی چوب ریخ، مطمئن شد به همون کلبه‌ای رسیده که کل جنگل ازش میترسیدن. تازه همه به خاطرش مدت‌ها تو خونه شبا جا می‌خوردن و جایی نمی‌رفتن. صدای پارس تئودور جلوی در انگار یه نشونه بود. بهش گفت تئودور اینجا چی کار میکنی آخه؟ تئودور با پوزش خودشو به در برد. اونو مطمئن کرد که باید در بزنه. یک پارس و بعد رفت زیر پیراهن باتریکس جا خورد. آینه شد.
پاتریکس به خودش گفت تموم این روزا رو اینجا گذروندی تا به اینجا بری. خب در بزن، چی میشه یه دری بزنی؟ تو که فانوس داری. تقه در رو تکوبید. یه ذره ترسید چون یه صداهایی اومد، اما همین باعث شد جرأت پیدا کنه بازم بکوبه. یه بار، 2 بار، 3 بار. کسی جوابشون نداد. فکر کرد الانه که فانوس سرم روشن بشه دوباره. هر موقع شجاعت پیدا میکرد فانوس روشن‌تر میشد و بهش راه نشون میداد، اما الان روشن نبود. یهویی با یه صدای قشقشی در خود به خود باز شد. نمیدونست چیکار کنه. همه جا تاریک بود. تا حالا بدون اون فانوس جای پا نذاشته. مجبور بود تا اینجا راه اومد. پس تصمیم گرفت توی تاریکی وارد اتاق بشه. همون لحظه یه چیزی به پاش گیر کرد. نمیدونست چیه، اما وقتی خم شد و لمسش کرد دید یه عروسکه. یه عروسک آشنا، اما انگار شاید یکم ربودتر. اونو یاد عروسکی مینداخت که وقتی بچه بود و میترسید بغل می‌کرد. هنوز یادش اون عروسک چه شکلی بود. یه قلب بزرگ وسط تنش داشت. وقتی فشارش میدادی کل بدن عروسک نور میشد. میگفت خوش اومدی به دنیای عشق. عروسک رو بغل کرد. رفت جلوتر. انگار باز خورد به یه چیز دیگه، اما دیگه ترسش کم شده بود. انگار میز لمسش کرد. روی میزم یه چیزی بود. بازم لمسش کرد. یه کاغذ بود. وای نکنه همون طلسمه باشه، همونی که همه ازش حرف میزنن. شاید بهتره بهش دست نزنم. تا اینجا راه اومده. باید میدونست که چی شد. فانوس داشت تق و توق صدا میکرد تا روشن بشه. هر وقت فکر میکرد همین میشد، اما روشن نشد. بیاتریکس هم یه نفس عمیق کشید. تئودور بهش چسبیده بود. حتی یه بارم وقت نزد. مهم نبود طلسم بود یا نبود. مهم این بود که حداقل باید دلیل ترسش رو میفهمید تا بتونه موجودات جادویی جنگلش رو نجات بده. تا کاغذ رو لمس کرد، به جای فانوس سرش قلبش روشن شد. دید یه نور صورتی ملایم تموم کلبه رو در بر گرفته. تنها موجود ترسناک کلبه هم یه عنکبوتی بود که سایه‌اش اندازه یه هیولا شده. عنکبوت با تعجب به بیاتریس نگاه کرد و کارش رو رها کرد و رفت چسبید به دیوار. حالا نور داشت یه دری میشد. دری که روش نوشته شده بود خوبه که تنها ترسیدن از ترس باشه. بیاتریکس میدونست هیچ وقت دلش نمیخواست بترسه. شاید ترس همون زنجیره. در رو با دستاش باز کرد و فانوس سرش یهو افتاد و تیکه تیکه شد. اما به جاش نور قلبش بزرگ و بزرگتر شد. حتی دور در رو برش داد و پشت در یه دنیا دید. یه دنیای زیبای سبز پر از درخت و پر از موجودات جادویی و خندون. روی درخت‌ها تو خونه‌های شیشه‌ای کنار رودخونه یه سریشون هم داشتن میوه می‌خوردن. زن و شوهرها دست همو گرفته بودن، همدیگه رو آروم می‌بوسیدن و خدا رو شکر می‌کردن. پرنده‌های رنگارنگ که می‌رقصیدن حسابی حس رهایی آزادی می‌دادن. یهو دید یه دستای نوازشگری که داشت گربه‌ها رو نوازش می‌کرد به عرض در کش اومدن. کاغذ رو از دست بیاتریکس گرفتند و گفتن ببین طلسمی وجود نداره. هر چی که هست تویی و تویی. قلب تو، حس قلب تو میتونه شاید بهتره به اون اعتماد بکنه. بیاتریکس گفت
پس بقیه چی؟ باید اونا رو نجات بدم. اونا اون پشتن. اونها رو پشت سر بذار. مطمئن باش دنیا مهربونتر از توه. از دنیای خودت لذت ببر. اجازه بده دنیا کارش رو بکنه. ببین تا لذت نبری که نمیتونی نجات بدی. باتریکس به شیشه های فانوسش نگاه کرد. باید اونا رو پشت سر بذارش. بعد باز هم نفس عمیق کشید. یه لبخند زد و اجازه داد که دستا اونو تئودور رو وارد دنیای بهشتی بکنه. جایی که قلب باتریکس برای روشنی کافی. هنوزم نمیدونست باید کجا بره. اما میدونست طلسمی نیست. میدونست دنیا مهربونتر از اون. میدونست هنوز راه مونده. هنوز راه مونده تا لذت یاد بگیره. بعد به فکر نجات بشه. شاید توکل واقعی همین. خیلی قشنگ. دوست داشتی؟ آره خیلی قشنگ. به خصوص اینکه به جمله ترس، بزرگترین ترس ترسیدن از ترس، این خودش جالب بود. 4-5 تا ترس داشت و خودش خیلی خوش آمد. مرسی. خواهش فایدست. داشتیم. ما توی پلیلیست یا فهرست پخش یه فهرست پخشی داریم به نام قصه درمانی در کلبه باغچه. حتما قسمت‌های دیگر رو اونجا ببینید. آخر این ویدیو حتما لینکش رو میذارم. حتما سابسکرایب کنید. این مسئولیت شماست. لایک کنید و برای دوستاتون بفرستید که این روزا حال خوبی رو تجربه بکنن. زحمت کشیدی، دستت درد نکن. واقعا کمکم کرد. با اجازه. خدا نگهدارتون. امیدوارم درهای زیبایی باز. مرسی. انصافا خیلی کمکم کرد. قشنگ بود داستانی که گفت و باعث شد بفهمم که آدم نباید بترسه و باید بره تو دل داستان ها. وقتی میزنی تو دل داستان های مختلف شجاعت خودت رو محک میزنی. خیلی قشنگ. مرسی. خداحافظ بخشه. خیلی خوشگله اینجا. همه استفاده کنید ازش.